مسئول بازداشتگاه موقتی رقم 1 شهر دوشنبه در صحبت با رادیوی آزادی گفت سلام امام نظرов بیش از 1 ماه است که در این مؤسسه نگهداری می شود. روز 29 مارس خبرنگاری رادیوی آزادی شاهد شد که کارمندان بازداشتگاه موقتی به نزدیکان سلام امام نظرов نامه او را دادند. نزدیکان امام نظرов از دادن این نامه و همچنین پیشنهاد جزئیات پرونده او خودداری کردند. راضیه امام نظر و خواهر سلام امام نظرov به رادیوی آزادی گفت احوال برادرش در بازداشتگاه خوب است و قریب هر هفته با او ملاقات دارند. همصحبت ما با ذکر این که تفتیشات مخفی است از شرح جزئیات پرونده برادرش خودداری کرد. راضیه امام نظرov تنها گفت مقامات با برادرش مناسبت خوب دارند و سلام با وکیل دفاع تامین است. به گفته منابع آگاه سلام امام نظرov به پیوندانش تاکید کرده است که درباره پرونده او در شبکه‌های اجتماعی چیزی ننویسند و با رسانه‌ها هم صحبت نکنند. منابع گفتند امام نظرov و پیوندانش اتهام را رد کردند و امیدوارند که مسئله به زودی حل می شود. طبق اطلاع دریافتی رادیوی آزادی علیه سلام امام نظرov با ماده 200 قسم 4 کدکس جنایی یا معامله غیر قانونی مواد مخدر پرونده باز کردند. از روی این اتهام به او از 12 تا 20 سال زندان تهدید می‌کند. منابع آگاه از پرونده گفتند سال 2015 یک شخص بازداشت شده با اتهام قاچاق مواد مخدر به مفتشان نام سلام امام نظرov را گفته است. سلام امام نظرov روز 18 فوریه امسال بعد بازگشت از شهر استانبول ترکیه در فرودگاه دوشنبه بازداشت شد. امام نظرov را کارمندان وزارت کارهای داخلی دستگیر کردند. مقامات تا حال درباره این پرونده جزئیات ندادند. همصحبتان رادیوی آزادی در ولایت مختار کوهستان بدخشان گفتند ماه سپتامبر سال گذشته میان سلام امام نظرov و طالب ایانبکov در طرفخانه مارکوپول شهری خاروق تیرپرانی سر زده است. در آن حادثه سلام امام نظرov زخمی شده است و بعداً برای طبابت و از جمله گرفتن تیر از تخت پوستش به شهر استانبول ترکیه رفته بود.